در سال 965 بعد از میلاد و در کتاب ستارگان ثابت، ستاره‌شناس ایرانی به نام عبدالرحمن صوفی اولین شخصی بود که از کهکشان اندرومدا سخن به میان آورد. در سال 1612 کمی پس از گذشت اختراع تلسکوپ دوباره و این بار توسط ستاره‌شناسی آلمانی یعنی سایمون ماریوس رصد شد. تا قرنها ستاره‌شناسان تصور می‌کردند که اندرومدا جزئی از کهکشان راه شیریه، اما در دهه 1920 ستاره‌شناسی آمریکایی یعنی ادوین هابل به طور قطعی تشخیص داد که M31 یک کهکشان جداگانه و فراتر از کهکشان ماست. نزدیکترین کهکشان بزرگ و همسایه راه شیری که در فاصله حدوداً 2,480,000 سال نوری از کره زمین قرار گرفته. یعنی اگه همین الان به اون نگاه کنیم، در حقیقت به گذشته حدود 2.5 میلیون سال قبل این کهکشان نگاه کردیم و اگر همین الان با سرعت نور یعنی در هر ثانیه حدود 300,000 کیلومتر رو طی کنیم، 2.5 میلیون سال بعد به اونجا میرسیم. اگرچه نزدیکترین کهکشان به ما هست، اما دورترین جرم آسمانیه که با چشم غیر مسلح از زمین میتونیم اونو نظاره کنیم. اندرومدا با نامهای M31 یا مسیه 31 و یا NGC 224 هم شناخته میشه که دلایل این نامگذاری به افتخار دانشمندی به نام شارل مسیه، ستاره شناس فرانسوی هست که 103 جرم آسمانی رو فهرست کرده و در اون لیست اندرومدا 31مین جرم کشف شده هست. داده ها به ما نشون میده که M31 در نتیجه برخورد دو کهکشان کوچکتر و تقریباً 5 تا 9 میلیارد سال پیش شکل گرفته. قطر اندرومدا تقریباً 260,000 سال نوریه و تعداد ستارگان این کهکشان حدود 1 تریلیون هست، یعنی تقریباً 2 برابر راه شیری. اما جالبه که جرم این دو کهکشان تقریباً با هم برابره و شاید دلیلش وجود ماده تاریک هست که جرم راه شیری رو افزایش داده. در مقایسه با کهکشان ما به نظر میرسه اندرومدا دارای ستاره‌هایی مسن‌تر با سنی بزرگتر از 7 ضرب در 10 به توان 9. درخشندگی مسیه 31 حدوداً 25% بیشتر از راه شیری و تقریباً 1 تریلیون برابر خورشیده. در هسته اون یک سیاهچاله بسیار پرجرم یعنی چیزی در حدود 140 میلیون برابر جرم خورشید قرار داره. جالبه بدونید اندرومدا با سرعت 110 کیلومتر بر ثانیه به راه شیری نزدیک میشه و احتمالاً حدود 4.5 میلیارد سال دیگه به کهکشان ما برخورد میکنه که در نتیجه این برخورد یک ابرکهکشان بیضی یا عدسی به وجود میاد. هرچند که ما شاهد این پدیده نخواهیم بود و اگرچه بسیار ترسناک به نظر میرسه، اما مطالعات نشون میده به دلیل اینکه کهکشان‌ها عمدتاً از فضای خالی تشکیل شدن، بعیده که ستاره‌ها با همدیگه برخورد کنن. اما به هر حال منظومه شمسی ما بی تأثیر از این رویداد نخواهد بود. البته اگه شانس بیاریم و خورشید ما همین خورشید بمونه. در پایان باید بگم که هنوز اثری از موجودات یا حیات فرازمینی پیدا نشده. شاید خیلی از ما دور هستند و یا شاید اونقدر پیش رفتن که اصلا به ما توجهی نمی‌کنن و با احتمال بسیار کم شاید اصلا حیات دیگری وجود نداشته باشه و در این بیکران ما تنهاییم. اگر به کویر و یا مکانی تاریک و پرستاره رفتین، در فصل پاییز اندرومدا در نیمکره شمالی قرار میگیره و از دیدنش حتما لذت میبرید. ممنون که لایک میکنید و حتما تمام کامنت ها خونده میشه و در حد توان پاسخ داده میشه.